جلد اول از کتاب Illustrated Everyday Expressions درس هشتم پارت داستان. The foolish Brahmin یعنی برامن احمق. In India there are different levels in society یعنی در هند سطوح مختلفی در جامعه وجود داره. منظورش اینه که سطوح طبقاتی مختلفی در جامعه وجود داره. In India توی هند there are وجود داره different levels in society سطوح مختلفی در جامعه. Children are born into the level of their parents یعنی بچه ها در طبقه اجتماعی والدینشون متولد میشن. Children are born بچه ها متولد میشن into توی the level of their parents یعنی سطح والدینشون یعنی که در طبقه اجتماعی والدینشون. And as they grow up they cannot change their level یعنی و در حینی که بزرگ میشن نمیتونن طبقهشون رو عوض کنن. And و as در حینی که they grow up بزرگ میشن they cannot change نمیتونن عوض کنن their level طبقهشون رو. The people at the top level are called Brahmins یعنی آدم‌های بالاترین طبقه برامن نامیده میشن. The people یعنی آدم‌های at the top level بالاترین طبقه are called نامیده میشن Brahmins. This story has to do with a foolish Brahmin who wasted his good luck یعنی این داستان به یه برامن احمق ربط داره که اقبال خوبش رو هدر داد. This story این داستان has to do with یعنی ربط داره به a foolish Brahmin یه برامن احمق who wasted که هدر داد his good luck اقبال خوبشو. اکسپرشن های آبی این پاراگراف رو بخونیم. grow up یعنی بزرگ شدن. has to do with یعنی ربط داشتن به. One day an old man wanted to give away a pot of rice یعنی یه روز یه پیرمرد میخواست یه دیگ برنج رو ببخشه. One day یه روز an old man یه پیرمرد wanted to میخواست که give away ببخشه a pot of rice یه دیگ برنج رو. He decided to bring it to the Brahmin یعنی اون تصمیم گرفت اونو پیش این برامن بیاره. He decided to اون تصمیم گرفت که bring it بیاردش to the Brahmin پیش این برامن. The Brahmin was very pleased یعنی برامن خیلی خوشحال شد. The Brahmin was very pleased خیلی خوشحال شد. He knew that he could either eat the rice or sell it اون میدونست که میتونست یا برنجو بخوره یا بفروشدش. He knew that اون میدونست که he could either eat the rice میتونست یا برنجو بخوره or sell it یا بفروشدش. اکسپرشن آبی این پاراگراف رو بخونیم. give away یعنی بخشیدن. He went off to the hills with the pot to find a quiet place to think یعنی اون با دیگ به تپه ها رفت که جای ساکتی برای فکر کردن پیدا کنه. He went off to the hills with the pot یعنی اون با دیگ به تپه ها رفت to find a quiet place که جای ساکت پیدا کنه to think که فکر کنه. Then it began to rain یعنی بعد باران شروع شد. Then بعد it began to rain باران شروع شد. The Brahmin thought he had better find shelter برامن فکر کرد بهتر پناهگاهی پیدا کنه. The Brahmin thought برامن فکر کرد he had better بهتره که find shelter پناهگاهی پیدا کنه. اکسپرشن های آبی این پاراگراف رو بخونیم. went off گذشته go off هستش به معنی با هدفی به جایی رفتن ترک کردن. had better یعنی بهتره که. The Brahmin saw a small house یعنی برامن خونه کوچکی رو دید. The Brahmin saw دید a small house یه خونه کوچیک. When he got to the door he gave it a try and it opened وقتی اون به در رسید شانسش رو امتحان کرد و اون باز شد. منظورش اینه که در باز شد. When he got to the door وقتی اون به در رسید he gave it a try یعنی اون شانسش رو امتحان کرد and it opened و اون باز شد.
Inside the little house were many clay pots. یعنی داخل اون خونه کوچیک خمره‌های سفالی زیادی بود. Inside the little house داخل اون خونه کوچیک were یعنی بودش many clay pots یعنی دیگ‌های سفالی زیادی. The Brahmin thought that this must be a potter's house. یعنی برامن فکر کرد که این باید خونه یه سفالگر باشه. The Brahmin thought that فکر کرد که this must be این باید باشه a potter's house خونه یه سفالگر. But he had no idea where the potter was. ولی اون نمیدونست سفالگر کجا بود. ولی he had no idea اون نمیدونست where the potter was سفالگر کجا بود. He sat down and thought about his pot of rice. اون نشست و به دیگ برنجش فکر کرد. He sat down اون نشست and و thought about فکر کرد به یا فکر کرد راجع به his pot of rice دیگ برنجش. اکسپرشن های آبی این پاراگراف رو بخونیم. got to گذشته get to هستش به معنی رسیدن به. give it a try گذشته give it a try هستش یعنی امتحان کردن چیزی. had no idea گذشته have no idea هستش یعنی ندونستن اطلاع نداشتن. The Brahmin thought that he could sell the rice. برامن فکر کرد که میتونست برنج رو بفروشه. The Brahmin thought that فکر کرد که he could sell the rice. میتونست برنج رو بفروشه. With that money he could then buy some of the pots in the house. یعنی بعد اون با اون پول میتونست چند تا از دیگ‌های داخل اون خونه رو بخره. With that money با اون پول he could then اون میتونست بعد buy بخره some of the pots چند تا از دیگ‌های in the house داخل اون خونه رو. The Brahmin then went on to imagine selling those pots for more money. یعنی بعد برامن در ادامه به این فکر کرد که اون دیگ‌ها رو در ازای پول بیشتری بفروشه. The Brahmin then یعنی بعد برامن went on to imagine در ادامه به این فکر کرد که selling those pots اون دیگ‌ها رو بفروشه for more money در ازای پول بیشتر. With the money from the pots he imagined buying nuts and silk and then selling these also. یعنی با پول دیگ‌ها تصور کرد آجیل و ابریشم بخره و بعد اینا رو هم بفروشه. With the money from the pots با پول دیگ‌ها he imagined اون تصور کرد که buying nuts and silk آجیل و ابریشم بخره and then و بعد selling these also اینا رو هم بفروشه. اکسپرشن آبی این پاراگراف رو بخونیم. went on گذشته go on هستش به معنی ادامه دادن، ادامه یافتن، طول پیدا کردن، طول کشیدن. next the Brahmin imagined getting married یعنی بعد برامن تصور کرد ازدواج کنه. next بعد the Brahmin imagined تصور کرد getting married ازدواج کنه. He would have at least 4 wives یعنی اون حداقل 4 زن می داشت. He would have at least یعنی اون حداقل می داشت 4 wives 4 زن. اینجا منظورش اینه که تو تصورش حداقل 4 تا زن می داشت. They could give him a hand in raising all of his children یعنی اونا میتونستن تو بزرگ کردن همه بچه‌هاش بهش کمک کنن. They could give him a hand اونا میتونستن بهش کمک کنن in raising توی بزرگ کردن all of his children همه بچه‌هاش. If he got sick, each of his wives would care for him until he got well again. یعنی اگه مریض میشد هر کدوم از همسرها از اون مراقبت میکردن تا دوباره خوب میشد. If he got sick اگه اون مریض میشد each of his wives هر کدوم از همسرها would care for him از اون مراقبت میکردن until he got well again تا دوباره خوب میشد. اکسپرشن های آبی این پاراگراف رو بخونیم.
give a hand یعنی کمک کردن. got well گذشته get well هستش به معنی خوب شدن. The Brahmin was very excited یعنی برامن خیلی هیجان زده بود. The Brahmin was بود very excited خیلی هیجان زده. He could not give up the idea of how rich the little pot of rice would make him یعنی اون نمیتونست از این تصور دست بکشه که چقدر اون دیگ کوچیک برنج اونو ثروتمند میکرد. He could not اون نمیتونست give up دست بکشه از the idea of این ایده که این تصور که how rich the little pot of rice would make him چقدر اون دیگ کوچیک برنج اونو ثروتمند میکرد. He could not sleep so he got up and began to walk around the room یعنی اون نمیتونست بخوابه بنابراین بلند شد و شروع به قدم زدن دور اتاق کرد. He could not sleep اون نمیتونست بخوابه so بنابراین he got up اون بلند شد and began to walk و شروع کرد به قدم زدن around the room دور اتاق. There was a walking stick hanging up next to the door یعنی یه عصا کنار در آویزون بود. There was a walking stick یعنی وجود داشت یه عصا یا چوب پیاده روی hanging up که آویزون بود next to the door کنار در. He took it down and walked with it یعنی اونو پایین آورد و با اون قدم زد. He took it down اونو پایین آورد and walked with it و با اون قدم زد. The Brahmin was having a good time thinking about his fortune یعنی برامن داشت با فکر کردن به اقبالش خوش میگذروند. The Brahmin was having a good time داشت خوش میگذروند thinking about his fortune با فکر کردن به اقبالش. اکسپرشن های آبی این پاراگراف رو بخونیم. give up یعنی دست کشیدن، کنار گذاشتن، تسلیم شدن. got up گذشته get up هستش یعنی بلند شدن. hang up یعنی آویزون کردن. have a good time یعنی خوش گذروندن، اوقات خوبی داشتن. The Brahmin would get together with all of his wives and children and go on a picnic یعنی برامن با همه همسران و بچه‌هاش جمع می شدند و به پیکنیک می رفتند. The Brahmin would get together یعنی برامن جمع می شد with all of his wives با همه زنهاش and children و بچه‌هاش and go on a picnic و به پیکنیک می رفتن. بچه ها اینجا داره تصور میکنه یعنی برامن داره تصور میکنه که با همه همسران و بچه ها جمع میشدن و با هم به پیکنیک میرفتن. He would sit with his most beautiful wife then the other wives might start to argue because they were jealous یعنی اون با زیباترین زنش مینشست بعد احتمالاً بقیه زنها شروع به بحث میکردن چون اونا حسود بودن. He would sit اون مینشست with his most beautiful wife با زیباترین زنش then بعد the other wives بقیه زنهاش سایر زنهاش might start to argue احتمالاً شروع میکردن به بحث کردن because چون که they were jealous اونا حسود بودن. بچه ها همچنان برامن داره تصور میکنه. The Brahmin would not allow this یعنی برامن اجازه اینو نمیداد یا اینکه اجازه چنین چیزی رو نمیداد. The Brahmin would not allow this اجازه اینو نمیداد. He would punish his wives if they argued in front of him یعنی اگه زناش جلوی اون بحث میکردن اونا رو تنبیه میکرد. He would punish his wives یعنی اون زناش رو تنبیه میکرد if اگه they argued اونا بحث میکردن in front of him جلوی اون. بچه ها اینا همچنان داره تو تصور برامن میگذره. اکسپرشن های آبی این پاراگراف رو بخونیم. get together یعنی دور هم جمع شدن. go on a picnic یعنی به پیکنیک رفتن.
With that thought, the Brahmin swung the walking stick he was holding. یعنی برامن با این فکر عصایی که نگه داشته بود و تاب داد. With that thought, با این فکر, the Brahmin swung, تاب داد, the walking stick, عصایی رو که he was holding, نگه داشته بود. The stick hit several of the pots and broke them. یعنی عصا به چند تا از دیگ ها خورد و اونا رو شکوند. The stick, عصا, hit, خورد به several of the pots, چند تا از اون دیگ ها, and broke them, و اونا رو شکوند. Just then the potter returned. یعنی درست همون موقع سفالگر برگشت. Just then, درست همون موقع, the potter, سفالگر, returned, برگشت. It was the old man who had given him the rice. اون همون پیرمردی بود که برنج به اون داده بود. It was the old man, اون همون پیرمردی بود who had given him the rice, که برنج به اون داده بود. The old man demanded that the Brahmin pay for the pots. یعنی پیرمرد از برامن خواست پول خمره ها رو بده. The old man, یعنی اون پیرمرد, demanded that, خواست که the Brahmin pay for the pots, پول دیگ ها رو بده. If not, he would hand him in to the police. وگرنه اونو به پلیس تحویل میداد. If not, وگرنه he would hand him in, اونو تحویل میداد to the police, به پلیس. The Brahmin had no money. یعنی برامن پولی نداشت. The Brahmin had no money. پولی نداشت. So he was forced to give back the rice as payment. بنابراین مجبور شد برنجو به عنوان پول پس بده. So بنابراین he was forced, اون مجبور شد, to give back the rice, که برنجو پس بده, as payment, به عنوان پول. And he went away with nothing. و بدون هیچ چیزی از اونجا رفت. And و he went away, اون از اونجا رفت, with nothing, بدون هیچ چیزی. اکسپرشن های آبی این پاراگراف رو بخونیم. hand in یعنی تحویل دادن. give back یعنی پس دادن. went away گذشته go away هستش، به معنی از جایی رفتن، از بین رفتن. خب بچه ها، این پایان درس بود. روزتون بخیر. خدا نگهدار.